یا ایتها النفس المطمئنه، خطاب منا او نفوس را و او نفوس انسان ها را که اونها در اطمینان رسیده، در مرحله اطمینان رسیده، به استیج سکون رسیده، آرامش، دنیا هر چی کارشونه این وصل است که ذات پروردگار عالم در جای رسیده که اطمینان. شما اطمینان ندارید دیگه زندگی های ما ایتنیه که کس خانه 4 صاحب 4 گاڑی باشه اون پر از زندگیش خوشیتیه. نیه، هیچ کس دعوا نمیتونه که ما خوشحالم همیشه توبال داره دیگه. یه روز خوشحال دیگه. قرآن چی میگه؟ یا ایتها النفس المطمئنه، نفسی مطمئنه. انسانی قدر به طاعت خدا، قدر به متصل قدر به پروردگار عالم کنکشن کو، ریلیشنشیپ کو کد خدا، کد عالم غیب، کد عالم ماورای طبیعت، این قدر ریلیشنشیپ شی مضبوط و استرونگ که در مرحله اطمینان میرسه. در مرحله اطمینان البته او اطمینان که اطمینان های زندگی از مو که مو بعض اوقات میگیم ما بسیار خوشحال هستم، فرق داره. یک دو، خدا میگه این نفوسی که در این مرحله رسید چی میگه؟ عالی در اون اسلام، عالی بیا طرف از من، ارجعی الى ربک، بیا به طرف از من دیگه، بیا برگرد تو حال دیگه تمام شد، تو بیا به طرف از من، الى ربک، به طرف خدای خود. نه اینکه برم که خدا جسم داشته ملاقات کنم، ما باید کدی نور خدا، ما باید کدی تقرب پروردگار و ما باید کدی از اون نزدیکی که کد قلب خو ما متوجه شدم خدا را، ما باید اونجا باید واپس برسیم. بسیار نزدیک است که انسان در این مرحله که رسید دیگه خدا شد بگه بیا. و این طرف ها بسیار کم در دنیا بعد از اهل بیت شاید یک دوکه انسان ها ملاوش که او در نفسی مطمئنه برسه. لیکن خب برحال مو باید قرآن بریز مو هدایت مو باید این مراحل رو بایتایی که تیمونی. علامه هیلی دخلی بود یکی روزی بزرگوارا بود بچهشی یک علامه هیلی خود در 7 سالگی که شده دیگه مجتهد شده. یا دخل میان وقتی که بزرگ میشه بچهشی که به دنیا مایا از بچه خواستانه که تو چی میخوایی؟ در کجا میخوایی برسی؟ گفت ما میخواییم تو دستو برسی. یعنی علامه هیلی میگه نه تو دست من نمیرسی. ما گفتم برای امام موسی کاظم میرسیم مثلا. یعنی ما و مقام امام رسول ما شدم علامه هیلی. لذا در زندگی خود انسان گول خوره بسیار باید بال بگیره. حتی در مسئله دنیاوی که شما ما همین گول اف لایف پرپریشن رو اکسپلین کردم دیگه. لذا تو نمیرسی. خب عالم اینجا آیات درست بسیار وسیع برای از اولیاء الله درجه یک، لیکن مد مسیر خو قرار نمیتونه دیگه. لذا خدا میگه بیا طرف ارجع الى ربک. این بنده خدا بعضی در اون تا جای میرسه چی میگه؟ راضیه مرضیه. یعنی انسان در مرحله میرسه که از تمام قضا و قدر الهی، تمام مشکلات دنیا، تمام حالات دنیا این راضیه هم این راضیه هم مرضیه، هم کسته پروردگار عالم راضیه شی. یعنی هم از یک دیگه خو اینا راضیه. معنی امام حسین که در آخری لمحه چی میگفت؟ رضا بقضایک و تسلیما لامره. هم با وجود از مشکلات راضیه، خدا هم اشی راضیه. این مرحله که است انسان باید برسه. باز چی میگه؟ فدخل فی عبادی. وقتی که تو آمدی به طرف خدا و راز ما تو از ما راضی هستی و ما تو از تو راضی هستم، فدخل فی عبادی. به ازو بندگانی از ما مانند پیامبران، شهدا، صالحان که مقام والایی هستند همراه از نشو. ممکن روایت که در بهشت بعضی کس از یک سال 2 سال 3 سال 10 سال در بهشت امروز ملاقاتی با امام حسین علیه السلام امروز موقع وقتی که امام در اوج ملاقات با بهشتی تمام لذات بهشت را فراموش کنه. لذتی که کد ملاقاتی با عبدالله علیه السلام حاصل میشه دیگه لذت که هیچیه. باز منتظر مومن که یک ملاقات دیگه کدی ابا عبدالله علیه السلام شونه.
لیکن بعض انسان ها در این مرحله در این دنیا هم خود رو میتونه برسنده برادری من. لذا علما رو میگن فقط گناه نمونن، اونا مکروهات رو احتیاط مونن، اونها حتی کارهای مبایق رو چینج مونن به کارهای مستحب تبدیل مونن. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، بیا در جنت. لذا این آیه و این آیات شما را درس میده به ازی که مو مقام انسانی در از ریزه چیزها نیه. البته ازمش بسیار سخته که ما بگو ما گاڑی ریله بیدوم، مثلا در وقت امتحان ما کاشانه ریخانه و کاشانه و مهل و فلان ریله بیدوم، سخته. لیکن خب هرحال مو باید در مسیر قرار بگیری برادر. ما که در روزها در شبها گفتم و دنیا دار امتحانه که عالم میشه چند نکته در باره از امتحان مگم. لذا برادر من خدا میخواد در شما امتحان بگیره که چندین شبها در خدمت شما در باره امتحان گفتم. امشب یکی از اساتید را که امروز گوش میکردم او خوب نکته گفت که خداوند متعال امکانات یعنی سوسیس را و نعمات زندگی را که تو خدا داده، یعنی پروردگار عالم برستو حجت تمام مونه داره، برستو حجت تمام مونه. یک الاخیر را که پیسه نمیده، یک غریب یا فقیر را که پیسه نمیده، اون چه حجت نیه زیاد. حجت برای کسانی هسته، حجت خوب که اون چه امکانات چر میده، سورسیسی خانه، دولت، ثروت، عزت، آبرو. انسان بعض اوقات داره دیگه من سوسایتی بعضیا پیسه نداره، عزت داره. بعضیا توجه کنه، همین توجه که شاید سخت باشه. بعضیا عزت نداره، ببخشید پیسه نداره، عزت داره. خدا مگه ما تو در عزت کسی حجت خود تمام کردم توسط عزت. حجت تمام معنیش چیه؟ حجت مدر چی میگه آقا؟ حجت مور زی بعض اوقات مور میگه حجت اسلام و مسلمین. خالد سر از حجت اسلامش نی. حجت الاسلام یعنی سوالوز اگر شما کو کار کنم ما میدونم برای شما احتجاج کنم که چرا کار کردید. این ما دو مرحله خود رسنده باشیم. کلیه ثقة الاسلام میگه. البته ثقه هم برای بسیاری از علما معنی مو که علما خود میگه طالبین برای مفید نماید. خب ولی دیگه یه شما ما گفتم برای مو ما مو دیگه علامه بحرالعلوم بود، علامه ایلیه، علامه دیگه بزرگوار علامه جوادیه، علامه سنزاده بزرگوار است، علامه طباطبائیه. صیغه مبالغه و بسیار علم داره. ما چی علم داریم؟ او کاپی پیست نمی‌کنیم شما. لذا خدا بعض اوقات کسته حجت رو تمام مونه که ما تو که پیسه دادو، منی دادو، ما تو را گاڑی دادو، ما تو خانه دادو، ما تو دولت دادو، ما از تو درو کسته یک امتحان میکنم. همین در روایت است از امام صادق علیه السلام که یک صلوات بخوانیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل فرجهم. یکی از اصحاب خاص امام ششم از ممای گیر امام ششم نامش صدیره. صدیر وقتی که داخل بشه که امام کو ملاقات کنه میشنه از امی که میخواد از امام میگه سوال کنه امام خود چی استارت مونه میگه ای صدیر میگه این وقتی که خدا انسان را امکانات جاه و مقام پول پیسه ثروت اینا میده امی جمله رو میگه امام میگه خدا میخواد حجت خدا را بر آدم تمام کنه. گفتم مال ثروت آبرو اینا رو تمام کنه حجت تمام کنه. باز چی میگه ای صدیر اگر خود خلاص کردی خیلی خوبه بسیار خوبه از این حجت خود خلاص کردی. چطور یا امام سوال کسان چطور خود خدا مرا امکانات میده باز حجت را برای ما تمام کردی یعنی چی میگه؟ امام میگه تو کو اگر ثروت داده تو را مال و دولت داده تو را و عزت داده تو را اگر تو از طریق عزت میخوایی کسی را عزت کسی ترانسفر کنی تو خود بفهم درو خلاص منی. اگر دولت پروردگار عالم داده تو را تو اگر د فقرا د
غریب افراد نادار افراد نرسی تو گرفتاری لذا د پیسې است تو د دولت است تو در آبروی است تو که خدا تو آبرو داده دیگه شیر داره یعنی صحیح مستر تو باید این رو از خود خیال نکنی و الا اگر تو خدمت به مردم نکردی به فقرا نرسیدی تو بس گرفتار میشی گرفتار نفس میشی بس یک دوچاری خوب توجه کن از اون بعد یک قسم میس کلکولیشن شما منی نسبت به خود خوب میگی نه پیسه قیمت خدا مرد رو میده ما باید دیگم کسی جمع کنم ما دیگم کسی باید پیسه دار شدم اگر من خدا عزت داده ما دیگم باید دنبال عزت برم دنبال آبرو برم دنبال ثروت کسی برم اگر اینها رو منتقل نکنی به فقرا خداوند موسی میگه ما منی مال تو منی دولت تو منی عزت تو منی آبروی تو ما دیگر صحیح نیستم این نظام زندگی میتره لذا مو چیکار نیمو انکل مو پوینت آف ویو مو یا مو تینکینگ مو یا مو سوچ مو یا مو نگاهی مو او چیکار میشه او مو غلط کیسه میس کلکولیشن مونی و خیالی که نه این میر خدا کی مرده ده مر به عنوان یک انسان بسیار خوب کیسه داده بس ما چیکار دنبال اگر مثلا $1,000,000 است دنبال 2 میلیون مورم بس 3 میلیون مورم بس 4 میلیون و دمزی مثلا ما غرق میشم وقتی غرق شدم برادری من از اون بعد مسائل ایجاد میشه از اون بعد هو یا ایتها النفس المطمئنه دیگه تو بسیار تو دور میشه از او یعنی فاصله میگیری از مقصد خوب وقتی فاصله گرفتی از اون بعد انسان میشه انسانی مادی متریالیستیک میشه که ما گفتم توش نگاهی باید تو ماده گرایی میشه وقتی در شد از وقت یک قطره کم مشکل برای تو آمد مشکل اجتماعی یا مشکل فردی آمد یکو ناجوری آمد یکو فرچ مفروض کرد گله شروع کنید ای خدا ازا میگه اولاد خورن فرزندای خوره شما که توجه کنید باید کم زرد مشکلات کلان کی چیره ناز و پروا کیسه کلان نکی که فوراً هر چیز خاص شما کیسه بگید بسم الله یعنی آیپیڈ گاڑی یعنی بیا نه کم زرد کار بیدیشیره کم زرد بیا که مهنت کنه هارد ورک کنه یک باچا بر یک ملک دیگه باچا کسته حمله کد ای ملک زیر قبضه کچیره اون باچا شکسته باچا کشت باچا کسته یک دختر داشت یک دختر ای باچایی که حمله بود که دختری وزی باچا ازدواج کرد و ما تو نموشم چی کرد تو زن از من جوش چند مدت بعد باچا در محل خوشیشته بود درو کارهای گورنمنت رو پیش نبود درو یک دفعه جیغ آواز آمد آواز یک زن آمد گفت چی شده گفت از کمره آواز از کمره سو درو مایا زن تو مثلا آواز داده جیغ زده آمد گفت چی شده چی خبره او خوش که منه ازو بستر ازو یک باریک موی او در جانش گور شده بود او باچا بسیار نازک دانه گوش چیه البته تو خوش مولاقات نشه مثال بزنم یعنی گفت تو یک موی رو برداشت نمیتونی یک موی بدن تو گور شده ها تو کجا که الباری مشکلات زندگی ره اونا رو برداشت کنی اونا رو تحمل کنی لذا زندگی خوب یک روز کسی تو برادری من یک روز انسان پیسه داره یک روز پیسه نداره یک روز انسان ممکنه گاڑی داشته باشه یک روز ممکنه گاڑی نداشته باشه یک روز ممکنه کاروبارش بسیار وسیعه بعضی هر مدام مسائل زمانی کرونا ما دیدم در پاکستان در ایران ورشکست شد یعنی دیوالیه شد دیفالت شد تمام کاروبارش از بین رفت تمامی کاروبارش لذا ما برادرانم میگم همین چیز که دو کاروبار داشته باشه یک کاروبارش نوزانی زمانی کرونا اگر از بین رفت یک کاروبار بیکاپ داشته باشه خب چه فرض ها داره این دفعه اولاد ما چیکار می‌کنه چی تمام روز تو کس جای آو کس خوب نوشابه دادی یا کوک دادی وره یا وی دادی کس ها حالا مشکلات هم هست
لذا در مشکلات اگر ما هدف مبال نباشه یا ایتها النفس المطمئنه نباشه از لحاظ معنوی ما در بسیار جاها فیلم او شکرم ده یک صلوات کم ریخان محمد اللهم صل على محمد و آل محمد عجل برای رسیدن به راضیت مرضیه نو مرضیه یعنی که خدا ہے نسبت به خود خدا راضیه نه گو مرضیه دیگه که من ټوک مای همین رهتا که بیچاره ویدیو جوش بایرم شده خدا شکر کنم میشه بلهم جادی این راضیت هم مرضیه یعنی هم انسان راضیه هم خدا راضیه اگر در این مرحله میخوای برسه و برای رسیدن به ظهور و برای اینکه عالم اسلام یعنی دین اسلام در دنیا که است اپلای شونه و باید استیبل شونه خب برای این که تو امتحان میشی انسان ها امتحان میشه انسان ها باید امتحان شونه و ما گفتم ما میس کلکولیشن مونی ما میگیم نه مار خدا بسیار خوشتر از ما امتحان نمونه نه عزیزم قرآن چی میگه؟ قرآن میگه حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون آیا این خیال مونه دارو این فکر مونه دارو که این ما ده حال چیلیم نه وهم لا يفتنون اینجی از فتنه امتحان ما او را امتحان نمونه تو خیال در مقام بالا بغیر امتحان میرسی از پیسه تو امتحان میشه از اولاد تو امتحان میشه از زن تو اولاد امتحان میشه از هر چیز تو امتحان میشه تو باید امتحان بدی تو من اگزامینیشن حال باید بوری باید پیپر صحیح پر کنی پیپر صحیح فیل کنی باید احسب الناس آیا گمان کردی تو ایوترکو تو رو رها مونه ایقولو که ما گفتی خدای ما تو قبول دارم دیگه ایقولو آمنا ما ایمان آوردم ایدئولوژی ما خوب شد ورلد ویو ما خوب شد دیگه از بعد میگه تو امتحان نمونه امتحان و هم لا یفتنون آزمایش میشی تست میشی برادر من این بعضی ها کسی میس کلکولیشن مونم که نه ما امتحان نمیشه و او کسی که بگه که ما امتحان نمیشه و در زندگی خوب هی کاروبار بری کاروبار مونه پیسه مایه هی کاروبار بری کاروبار مونه پیسه مایه نقصانش نمونه بفهم که خدا تو در حال توی لده بفهم خدا کسی در حال توی لده تو طرف توجه نمیده تو باید بعض اوقات بکنی تو باید بعض اوقات تاوبال که سشونه در زندگی تو خوبا در سخترین مسیر زندگی خوب بسیار جا پریده اگر تو دیدی که درو ما خوب بسیار میس کلکولیشن نمیگم ما بسیار کامیاب تاجرم نه ظاهری طور پر درست کلکولیشن تو دیسا بی کاروبار چیز صحیح باشه دنیاوی لیکن از لحاظ اخروی بوجه لنگی خدا تو لیلا داده میگه بعض اوقات خوب انسان سردردم شده میگه کم توجه به طرف خدا سردرد کی نشدی هی درو پیسه بره پیسه مایه درو کمایی بره کمایی درو منی انسان میشه سرکش منی شکم که انداخت از بعد میشه انسان شهوت را از بعد دنبالی بس کارهای یک شرعی مونه انسان کی یا ایتها النفس المطمئنه بجا بیا کسی در آخرین خود در پسترین جاها کسی میرسنده ازا این محاسبه شما و این دیدگاه شما این غلطه که ما بسیار کامیاب انسان هستیم بعض اوقات که نه بعض اوقات مشکلات باید ولی کسی برادر عزیز ما اینج در ماینینگ کسی میخواد کار کنه خب ماینینگ یعنی چی؟ ماینینگ یعنی که تو موری اونجی دایمنج را برمونی، الماس را برمونی، کویله را برمونی بسیار جاها از خود مختلف قسمه داره دیگه آسانی برموشه؟ نه در اون جایی که میخوای برسی باید بسیار مشکلات رو باید تیر کنی زوبات کسته باید یه نیه که گفت دایمنج مایمنج نمونیش را باید بیلنده اونجی تو اون چه کنی لذا یک تارگیتی بسیار سخت و بسیار قیمتی یا ایتها النفس المطمئنه مانند دایمنج اینجا باید تو کسی باید بسیار کارا کسی انجام بدی برادر من
2 هفته 3 هفته 4 هفته یک ماه شاید تو چند میلگه اول کار پیدا کنی دونش بعد وقت میلگی بسیار مشکلات دیگه ای یک میسکلکولیشن دیگه این ما خالی در لفافه مهم چون که کندیشن سرکنسٹنسی معاشره شما ترسه که ما باز نمیتونم اور خودشو برو سوچ که یک قرآن یک دیگه میسکلکولیشن دیگه رو مگه محاسبه غلط را او چیه خوب دو گوشتی او چیه مگه خداوند مسائل مگه به باطل یک قدر که امکانات ریسورسیس و غیره میده باطل را باطل خیال که او ما کو مالک و اونر ټیکنالوژي او ما کو مالک انزي او خیال مونه که ما حق کی به ظاهر کمزور شده ما یک شکست دادم و ما چیکار شدم کامیاب شدم این میسکلکولیشن و مو قرآن چی میگه من امروز آیات خواندم بسیار خیلی کلام شد کم پریشانی آواز وقت ما از لحاظ اجتماعی مسائل ام حسب الذين يعملون السيئات ان يسبقونا اونهایی که درو کسب کنه سیئات یعنی گناه ها را عمل بد را انجام میدن اونها این خیال مونه که ایسبقون ما سبقت گرفتیم ما کامیاب شدیم ما پیش رفتیم نه مدرسات شما به کامیابی نرسید چی که ما شما رو بظاهر درو نعمات تر دادم مشکلات رو گرفتار نیم از لحاظ تکنولوژی و از لحاظ جهازها و مختلف تو درو پیش موری درو لیکن تو خیال نکو که تو کامیابی کسته خدا کسته مگه اصلی معاشره در فارسی مگه اصلی معاشره و اصلی همجور بطن او گیرزمه تو کلکولیشن تو غلط است لذا آقا برادرم او بنده خدا آمد یک دنه رئیس جمهوری از یک ملک همزی ایران بود یک زمان آمد خبر چی گفت که مو باید رو بریم هم زمان هم باید ساده شدیم اعتراض میتنیم کریتیسایز میتنیم هم رئیس جمهور صدره در جواب شما آقای علی استاد ازمو بسیار حکومش اشتا بود شیر بود نه این غلط اگر میخوایی در مرحله یا ایت النفس المطمئنه برسی تو باید تسلیم شونی رو بروی امام باید تسلیم شونی باید رو بروی امام وقت خوب تو باید بگی سر تسلیم ها کسته خمون آزا و جواره انسان چونه روزان گفتن تو آزا و جواره ایمه از لحاظ معنوی دست انسان چیم انسان گوش انسان حتی آقای میرباقری بزرگوار بگن فکر انسان هم باید امام زمانی شونه یک صلوات بخوان محمد و آل اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل مو چی کار کنی آقا مو در روبروی امام کیسا قرار میدیم شب 13 کی گفتم مو در روبروی امام یا 25 گفتم روبروی امام کیسا خود قرار میدیم نه ما خود بسیار عقل کامل شده 2025 است 2025 تکنولوژی استاندارد و تمام دنیا در تکنولوژی پیش رفته امام کی ما باید برای امام اعتراض کنیم یعنی سیکولارای ما کی مونده دیسی سیکولارای اونا ما یعنی گواه کسته شده کنه در حال خبر نداره امام چراغ که خدا از خاطر نور یزید ایمایت ها دنیا رو روشن کرده برادر دنیا روشن شده مثل خورشید دنیا روشن مونه یه ظاهر گرمی میره نور امام ایمایت ها علیه السلام روشن کرده بس من یک حدیث بگم ختم من خبر میکنم امروز داستان مثلا نبود شما من نموشید ابو خالد کابلی ولی خدا خبر از کابل بوده نامش کابلی بوده هیچ خبر ندارم شاید حاضره بوده کابلی ابو خالد کابلی از امام پنجم اسمو درباره آیه 8 سوره تغابن سوال مونه که عجیب واقعا ما تازه امروز که مطالعه کردم عجیب چی میگه خوب غور گوش کنید برادر من فآمنوا ایمان بیارید بالله به خدا و رسوله و به رسولش یعنی چی مورد و النور الذي انزلنا و ایمان بیارید به از اون نوری که ما نازل کردیم ابو خالد که سوال نه امام این نور که نازل شده این چیه ما میخوانیم الله نور السماوات
والارض. کم دقیقه خوب الله نور السماوات والارض. الله نور تمام زمین و آسمان نور از اینه دیگه، از خداوند متعال است. خب امام چی جواب میدن؟ ما بس رفت چی میدم؟ میگه به خدا قسم ای ابو خالد، به خدا سوگند، خدا را قسم مخوره، این نوری که خدا گفته و نور الذی انزلنا، این نور امامان علی محمد، نور که منازل منی درو، این نوری از موی، نوری ائمه اطهار است. به خدا قسم. از اون بعد انسان متوجه میشه که نوری که خداوند متعال نازل منه و استادا این میگه که الله نور السماوات والارض، شاید خدا هم در اون که این زمین و آسمان که نور خداوند متعال است و دایرکت نیست، به توسط نور است کیه؟ نور اهل بیت علیهم السلام. لذا وقتی که ما در سوره ان انزلنا، شاید برادران گفته باشه شنیدن باشین، میگه ان انزلناه فی لیلة القدر و ما ادراک ما لیلة القدر، لیلة القدر خیر من الف شهر. چی میگه زود؟ تنزل الملائکه والروح. تنزل سوره یعنی تنزل صيغه ماضی دیگه، مضارع استمراری داره، to be continue. یعنی هر سال تنزل الملائکه والروح، ملائکه که نازل منه، روح که نازل منه. و الله متعال بسیار نکته ظریف میگه بابا این ملائکه خو معنویات است، این خو متالیستیک و یا متالیزم و این مادی خو نیه. روح هم میتره، روح هم خو مادی نیه. این کجا نازل میشه؟ کجا نازل میشه؟ به قلب ایمان، به قلب ایمان. لذا الله خداوند متعال که میگه و نور الذی انزلنا، به از این نور که مور نازل منی ایمان بیدیم. امام پنجم که است میگه ای ابو خالد، به خدا قسم، به خدا قسم، این نور از مویه. باز چی میگه امام؟ این برای شما های، این برای شما های. میگه ای ابو خالد، ای ابو خالد، نور امام، این نوری که ما در قرآن در میگه این در دل مؤمنان است. خداوند متعال میخواد کسی را که پیروکار اهل بیت شونه، میخواد عاشقی و محب امام و امیر المؤمنین و اولادش شونه، اول ما قلبش پاک کنه، بس نور نازل مونه. یعنی که برادران من، شماهایی که پیروکار اهل بیت هستین و در خانه شیعه پیدا شدین، یعنی که اون نور در قلب شما آمده، نور در قلب شما آمده و باید روزانه 1000 مرتبه و شکر ادا کنیم خدایا که نوری که در هر قلب نمایم، تو اول قلب از ما رو پاک کردی و ما رو جور کردی محب اهل بیت علیهم السلام. نعره حیدری. لیکن عجیبه این نوری که در قلبهای از ما آمده، نور اهل بیت آمده و خدا قبلا پاک کرده توسط از این حدیث میگه امام، افسوس نیه که انسان این نور خاموش کنه، نور خاموش کنه. چی میگه؟ میگه که برای روزم گفتیم تازه باز پوست کرده چند روز، میگه مرشد عرب 14 سال پیش یک عرب آمد که یک عربی دیگه جنگ کرد، بنی امیه کرد، بنی عباس، بنی هاشم، اینا دو قبیله بنی خو. بعضی هم که رشتہ دار بود نزدیک گواهان که رشتہ دار نیست، ثابت هم کردی که رشتہ دار نیه. این دو دنه بنی خو یک جنگ قبیله داشت، بابا یکشی کشته شد، یکشی برد. شما در 14 سال در یک گریه و ناله می‌کشید. این گرفته از بنی خانه شیعه پیدا شده. این اون نور را که استبریشی آب می‌دازه، خاک می‌دازه، خاکستر می‌دازه. بیل خورم که زمین شورزار کسته جور کنه. یک صلوات دیگه می‌خونم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. وقتی که تشهد آقا برادری من کوشش کنی که مو صحیح معنی پیروکار امام زمان علیه السلام جوش کنیم. لیکن افسوس اکثر از ما دروغگویی. مو باشه من امروز کامل چک کردیم. مو اکثر ما دروغ که ما امام زمان میخوایم، امام وقت رو میخوایم. دروغگویی. اینا کی گفته؟ اینا سید ابن طاووس در وصیت‌نامه که است، وصیت‌نامه داره برای پسر خون. عجیب وصیت‌نامه نوشته. سید ابن طاووس میگه ما دروغ میگه که ما منتظر امام زمان علیه السلام هستیم. دروغ میگه درو. باز مثال میزنم.
مگر خوب دیدی کو کس کی مرغ شی ها بابو مرغ زیاد داری که کسی چا مرغ شی که اگر فرار کردی ور دروازه واشد ازیل گل برام او اگر مثلا دبروری مثلا باشین خانه زیاده مرغ کی فرار مونه خروی انسان کی فرار مونه و هم تو مای او مرغ فرار کرده تو دنبالی مرغ موری ازی پرسان منی ازو پرسانی که او میگه مرغ ندیدی یا نه البته دور از تشبیه با امام که مومسنی روزانه چند بار امام زمان یا چی در ذهن از ما خطور مونه چند بار ما امام زمان کو یاد مونم از صبح تا شب را چند بار یاد مونم چند بار مبری ظهورشی فکر مونم چند بار کسی ما بگم که ای امام تو کجایی یالی و تو از ما چی میخوای بیا گلی میدان کستا گلی میدان چی بود اولیا کالچی بیا این میدان بایی بگی ما چقدر کستا امام زمان خوش دارم و چقدر ما یاد مونم اینقدر مشغول به دنیا از بعد ما میگه یا امام زمان اجل علی ظهوری دروغ میگه سید ابن طاووس میگه کجا یا ایتها النفس المطمئنه که انسان در کجا میرسه کجا که انسان باید روزانه نیم گنچه یک گنچه 5 منت امام وقت یاد نکنه که بابا امام تو چی اهداف داری امام تو از ما چی میخوای دیمان تو از ما چیه به عنوان یک شیعه که دل از ما نوری از ائمه اطهار جور شده چی میخوای یا امام نمونیم برادر من از بعد بس خود خوشی نمیگی نموشه درش اگر میخوایی در یا حیات نفس مطمئنه برسیم باید مسیر زندگی رو باید چینج کنی باید سوچ رو باید چینج کنی برادر من البته ما خود کنیم بسیار شرمنده ایم که گوار میگم خود من نیم اصلا دوادیش من از بزرگان میشنوی سعی مونی که بریز خود مو بیپلایش نه و شمارم کسی در زمین چی مونی خدا انشاءالله کمک کنه لذا برادر من یا ایتها النفس المطمئنه کاری هر کس نیه لیکن ناامید نشد مانند کی؟ مانند اصحاب ابا عبدالله علیه السلام یکی از اصحاب امام که عجیب واقعی شما در کربلا شنیدین که کدام صحابه زیاد پیر بودن حبیب ابن مزاحم از حبیب ابن مزاحم که جون زیادتر پیر بودن میخوام که جون جوان بودن نه جون پیر بودن و جون بس سیاپوست بودن و شما دوخین در مقابل امام خود چقدر این مطیع بودن در سرزمین کربلا که جنازه ها که میورد یا شهدا که میورد یا بعضی زخمی شد در اوایل جون مرا خدمتش میکرد موقع که میرسه ما گیر خدمت امام چقدر عاشقانه گپ میزنه یا امام باید کنی و تو پیر شده جون تو یک مدت طولانی خدمت از مرا کردی ما از تو راضیم بور نه کجا بود تو رو پیدا کرد و اون در سرزمین کربلا در آخرین وقت شاید در ذهن جون این بوده که ما اگر تو ایله میدم سوا حضرت زهرا را چی جواب میدم رسول خدا را چی جواب میدم بسیار کس امام برای جون که شهید میشه گریه میکنه و دعا میده شیرا جون را امام دعا میده اینی طرفات ها میرسن در مقام راضی و مرضیه کسی در این الله اکبر امت اسلامی امت رسول خدا که در خاندان چی کار کرد یک طرف جون را میگرنی یک طرف ای عاشقا را میگرنی یک طرف که امروز دمزی روزه ها که در اسرا در دمشق و در شام در وارد میشه کرزنا چی کارا انسان میخانه آدم ایران میشه بعضی روایت است 3 روز در دروازه
شام این بزرگوارا را ایستاده بود 30 روز 30 روز